دوستان، من انتهای رج 26 هستم. قراره که اول و آخر رج رو به هم دیگه متصل کنم. بعد از اینکه این 8 تا زنجیره رو زدم، میام قلاب رو میبرم. این قسمتی که این 3 تا پایه با هم دیگه یکی شدن توی این برگ. فقط یه نکته داره و اون اینکه بعضی وقتا توی بافت ما این برگ میچرخه، به اشتباه پشت کار رو نبافید. قلاب رو میبرم این قسمت، نخ میگیرم، بست میزنم و خب این رج تمام. اما برای بافتن رج 27 اول یه نکته‌ای داره این رج من بگم. ببینید دوستان، طراح اصلی کار اومده بود اینجا این چند رجی که اینجا هستش رو با یک رنگ متفاوت بافته بود که خب من نخواستم اینجا رنگ کارم متفاوت باشه و یک دست بافتم. اگر شما این قسمت رو با رنگ متفاوتی بافتید، منظورم این بخش هستش، توی این رج جدید میتونید از اون رنگ استفاده بکنید چون طراح یه همچین کاری کرده. خب برای بافتش من میام فاصله بین این دوتا برگم رو در نظر میگیرم. ببینید این برگ رو اگر بیام بالا میشه این پایه، این برگ رو هم مستقیم اگه بیام بالا میشه این پایه. اینجا 2 تا پایه دارم دیگه دوستان. پایه اول رو نه، پایه دوم رو علامت گذاری میکنم و روی 4 ضلع کار این کار رو انجام میدم. اگر هم این مارکر پلاستیکی دم دستتون نبود اشکالی نداره، با سنجاق قفلی، گیره سر، گیره کاغذ یا هر چی که داشتید میتونید این کار رو انجام بدید. بعد من نکته بعدی که باید توضیح بدم این هستش که وقتی من قرار بافت این رج رو انجام بدم، روی لبه خارجی گندمی بافت رو انجام میدم. با لبه داخلیش اصلا کاری ندارم و پایه هم پایه متوسط هستش. خب ببینید میام قلاب رو میبرم زیر لبه خارجی گندمی و نخم متصل میشه. چون پایه هم پایه متوسط هستش، به جای پایه اول 2 تا زنجیره کافیه و میام روی پایه بعدی باز هم پایه متوسط میبافم. این شد 2 تا پایه. این شد 3 تا. این شد 4 تا. 5 تا. 6 تا. 7 تا و 8 تا. خب من 8 تا پایه رو بافتم. حالا میام برگ رو باز میکنم، وسط برگ 3 تا پایه دیگه میبافم. فقط مطمئن بشید که پایه رو که بافتید دوباره نبافید. ببینید پایه های بعدی هم 3 تا میبافم. 1 یه نکته هم توضیح بدم. ببینید وقتی که مثل من بافتتون سفته، به سختی شل میبافید، اینجوری ممکن هستش که به جای بافتن لبه خارجی گندمی نخ پشتی رو بگیرید. این حواستون باشه و زنجیره ها رو هم اصلا نبافید، بذارید اینجا آزاد باشن. 2 و این هم 3. خب میام بعد از برگ 3 تا پایه هم اینجا میزنم. 1 2 و 3. دوستان ما توی ضلعای قبل با هم دیگه تمرین کردیم که فاصله بین وسط این ضلع تا وسط این ضلع 29 تا پایه بود. الان من اومدم 14 تاشو بافتم. ببینید 8 تا قبل برگ بافتم، 3 تا اینجا بافتم، 3 تا هم اینجا، شد 14 تا پایه. روی پایه 15 هم دقیقاً میشه گوشه بافت من، میشه وسط این بخش. من اینجا پایه سوبل میزنم و 1 2 3. قسمتی هم که باید ببافم این قسمت بالای شکوفه هستش. ببینید بالای شکوفه من چند تا زنجیره زدم، بافت آزاد دارم. 3 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این بخش میشم و 2 تا یکی میکنم، 2 تا یکی، 2 تا یکی. مرحله آخر رو نمیبافم. باز هم یک پایه سوبل دیگه.
باز مرحله آخر رو نمی بافم و یک پایه سوبل دیگه، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی. تعداد نخهای روی قلاب 4 تاست، با هم دیگه یکی میشه. خب به جای پایه سوبلی که بافتم یک پایه رو نبافته رها میکنم، حواستون به این باشه. میام پایه بعدیش رو میبافم. 1 2 و 3 تا این بخش زدم. حالا میام برگ رو میکشم اینور و 3 تا هم وسط برگ میبافم. فقط اینجا یک مقدار ببینید برگ مقاومت میکنه برای اینکه بیاد این قسمت. اگر شما به این شکل بکشیدش احتمالاً برگتون پیچ بخوره، بافتتون قشنگیش رو از دست بده. میتونید این زنجیرهای پشت رو یه مقدار بکشید، برگ بیاد اینور و بافت رو انجام بدید. باز هم مطمئن باشید که هیچ پایه ای رو نبافته رها نکنید و هیچ پایه ای رو هم دوبار نبافید. این 1، این 2 و این هم 3. خب میام این بخش شروع میکنم به بافتن قسمت بعد از برگ. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. خب رسیدم به مارکر بعدی. طبیعیه که بافتی که اینجا داشتم باید توی مراحل بعدی این رج هم تکرار بشه. بافتم به این شکل در اومده. حالا توی رج های بعدی این قسمت کار مرتب تر میشه. انتهای رج 27 هستم. قرار رج 28 رو شروع کنم. ببینید دوستان، برای اینکه توضیح دادن کار راحت بشه من دوباره مارکرها رو برگردوندم سر جای خودشون، اما نیازی نیست که شما این کار رو تکرار کنید. ببینید قراری که اول و آخر رج به هم متصل بشه دیگه. بعضی از دوستان به اشتباه میان قلاب رو میبرن این قسمت. ببینید دوستان، این گندمی برای پایه دوم منه. خب اینجوری تعداد پایه ها به هم میریزه. پایه اول من اینجاست که چند تا زنجیره زده بودم. میام قلاب رو میبرم داخل زنجیره آخر، نخ میگیرم، بست میزنم. رج جدید قراره که با همین رنگ بافته شه. قبل از اینکه رج 28 رو با هم تمرین بکنیم لازم میدونم یک نکته رو اینجا توضیح بدم. ببینید دوستان، توی این رج کاری به این شکوفه هایی که سر برگ ها بافته شده نداریم. بافت این قسمت و همینطور توضیحش برای رج 29 هم هستش. منتها دلیل این که من اینها رو از قبل بافتم این هستش که خب من حدود 35-6 رج کار رو ادامه داده بودم، ویدیو هم ضبط کردم براش. منتها به نظر من گوشه های کار خیلی مرتب در نیامد. میخوام یک تغییر خیلی کوچیک توی گوشه های کار بدم. دیگه اومدم رج ها رو شکافتم، دست به این رج 29 هم نزدم، گذاشتم سر جای خودش باقی موند. خب برای رج 28 ببینید همینجا که هستم 2 تا زنجیره میزنم چون پایه های من پایه متوسط هستش. بعد میام روی پایه بعدی، یعنی میشه اینجاست دیگه، یه دونه پای متوسط میبافم. خب مجدد باید ببافمش. ببینید شد 2 تا پایه. ادامه میدم 3 تا، 4 تا، 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. ببینید 15 همی رو هم میبافم اینجا، با اینکه این گندمی برای پایه برجسته هستش. تغییری که دارم میدم توی این بخش هستش. خب
من 15 تا پایه رو بافتم. حالا میام پایه برجستم رو میبافم. پایه برجسته رو هم به صورت پایه متوسط میبافم، منتها برجسته از رو به این شکل. خب ببینید من باید بیام دوباره بقیه پایه ها رو ببافم. این بار پایه اول گندمیش اینجاست دیگه دوستان. این رو نادیده میگیرم، رد میکنم و روی بقیه پایه ها بافت انجام میدم. 1 2 3 من میبافم تا برسم به این یکی گوشه کارم. ببینید من از این بخش که بافت رو شروع کردم تا اینجا بافتم. اینجا من 28 تا پایه داشتم دیگه. چون پایه اول رو نبافتم طبیعتاً 27 تا پایه که ببافم میرسم به این یکی گوشه کار. ببینید 27 تا رو بافتم، 28می رو باز میام اینجا میبافم. اینجا که گندمی پایه برجسته من هست و بعدش میام پایه برجستم رو میبافم به این شکل و بافت رو ادامه میدم تا برسم به این گوشه کار. میام این یه تیکه رو توضیح میدم. خب دوستان من رسیدم به قسمت پایانی این بخش. ببینید اینجا هم من میام پایه اول رو نبافته رها میکنم، از پایه های بعدی شروع به بافت میکنم. این 1 این 2 این 3 4 5 6 خب مجدد باید ببافمش 7 8 9 10 11 12 و این هم آخری. خب ببینید 15 تا ابتدایی رج بافته بودم، 13 تا هم الان بافتم دیگه. پس باز هم تعداد پایه هم توی این ضلع کار شد 28 تا پایه. میام اول و آخر رج رو به هم دیگه متصل میکنم. دوستان نخ رو کات نمی کنم، توی رج های بعدی با این نخ کار دارم و حالا میتونید بافت این قسمت های شکوفه رو ببینید. اما برای بافتن رج 29 این رج هم شکوفه هایی هستش که وسط این برگ ها بافته میشه و یک تیکه بافته نمیشه. ببینید مثل کارهای قبلی تیکه تیکه انجام میدیمش. من یک تعدادی رو بافتم، حالا قراره که این دوتا رو جلوی تصویر ببافم. بین دوتا برگ اگر دقت کنید 3 تا پایه داریم، 1 2 3. روی نخهای عقبی گندمی من بافت انجام دادم، اما نخهای جلویش باقی مونده دیگه. ببینید این نخها رو میام وسطی رو انتخاب میکنم و بافت رو روی این بخش باید انجام بدم. پایه‌ای که قراره ببافم پایه بلند هستش. میتونم اینجا 2 جور بافتم رو شروع کنم که توضیحش رو میدم. ببینید یک مقدار نخ رو اینجا اضافه در نظر بگیرید حتما. بعد یک گره میزنم روی قلابم در اصل و بعد میام این نخ کوتاه رو پشت کار با انگشت ثابت نگه میدارم. این قسمت رو میبافم. برای بافتن پایه بلند نخ میگیرم روی قلاب، وارد این قسمت میشم به این شکل، 2 تا یکی و 2 تا یکی. اولین پایه بلند، میام بعدی رو میبافم، دومین پایه بلند. دوستان توی این بافت این قسمت به هیچ عنوان این نخ رو لای بافت پنهان نکنید، باهاش کار داریم. خب 2 تا بافتم، این سومی، چهارمی، پنجمی و ششمی. سفت میکنم و نخم رو کات میکنم. این یک شکل بافتن هستش. به یه شکل دیگه هم میتونم ببافم، منتها اگر قراره که من زنجیره بزنم اینجا و بافتم رو شروع بکنم، یک نکته رو حتما دقت کنید. ببینید نخ رو که متصل کردم دوستان، حتما این نخ رو با زنجیره ها بالا بیارید. توضیحش رو توی ادامه ویدئو میدم. ببینید من نخ رو میندازم پشت کار، نخ کوتاه رو از رو نخ اصلی رد کردم، یک زنجیره میارم روی کار، یک زنجیره میبرم پشت کار، یک زنجیره، 3 تا زنجیره زدم. این هم شد پایه اول. این نخ رو کات نمی کنم، بهش احتیاج دارم و بعد میام 5 تا پایه بعدی رو میبافم.
اجازه بدید یکی دیگه هم باید ببافم که مجموعاً بشه 6 تا پایه. نخم رو سفت بکنم و ببرم. اصرار دارم این نخ پایین باقی نمونه برای این هستش که من این نخ رو باید از این قسمت رد کنم. اگر پایین باقی بمونه بافت من رو به هم میریزه. ببینید اینجا که برگ من هستش، این نخ رو میبرم پشت کار و از این قسمت که باز برگ هستش این یکی نخ رو میبرم پشت کار. بعد میام این نخ ها رو به هم دیگه گره میزنم. برای این هستش که این بافت من یک مقدار ببینید جمع بشه، حالت برجسته به خودش بگیره. خب این کاری که کردم طبیعتاً باید اضافه نخ ها رو لای بافتم پنهان